توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار 13 را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمخلف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. ادامه باب دوم در احسان. کسی دید صحرای محشر به خواب، میسی تفته روی زمین ز آفتاب. همی بر فلک شد ز مردم خروش، دماغ از تپیش می برآمد به جوش. یکی شخص از این جمله در سایه‌ای، به گردن بر از خلد پیرایه‌ای. بپرسید کی مجلس آرای مرد، کی بودن در این مجلست پای مرد؟ رزی داشتم بر دری خانه گفت، بسایر درش نیک مردی بخفت. در این وقت نومیدی آن مردی راست، گناهم زداداری داور بخواست. که یا رب بر این بنده بخشایشی، کزو دیده ام وقت آسایشی. چی گفتم چو حل کردم این راز را، بشارت خداوند شیراز را. که جمهور در سایه همتش، مقیمند و بر سفره نعمتش. درختیست مردی کرم باردار، وزو بگذری هیزمی کوهسار. خطب را اگر تیشه بر پی زنند، درختی برومند را کی زنند؟ بسی پای دار ای درختی هنر، که هم میوه داری و هم سایه ور. بگفتیم در باب احسان بسی، ولیکن نه شرط است با هر کسی. بخور مردم آزار را خون و مال، که از مرغ بد کنده به پر و بال. یکی را که با خواجه توست جنگ، به دستش چرا میدهی چوب و سنگ؟ برانداز بیخی که خار آورد، درختی بپرور که بار آورد. کسی را بده پایه مهتران، که بر کهتران سر ندارد گران. مبخشای بر هر کجا ظالمی است، که رحمت بر او جور بر عالمی است. جهان سوز را کشته بهتر چراغ، یکی به در آتش که خلق بداخ. هر آن کس که بر دزد رحمت کند، به بازوی خود کاروان میزند. جفا پیشگان را بده سر به باد، ستم بر ستم پیشه عدل است و داد.
شنیدم که مرد غمی خانه خورد، که زنبور بر سقف او لانه کرد. زنش گفت زینان چه خواهی مکن، که مسکن پریشان شوند از وطن. بشد مرد نادان پسی کار خویش، گرفتند یک روز زن را بنیش. زنی بی خرد بر در و بام و کوی، همی کرد فریاد و می گفت شوی. مکن روی بر مردم زن تروش، تو گفتی که زنبوری مسکین مکوش. کسی با بدان نیکویی چون کند، بدان را تحمل بدافزون کند. چون در سر بین آزار خلق، به شمشیر تیزش بیازار حلق. سگ آخر کی باشد که خوانش نهند، بفرمای تا استخوانش دهند. چه نیکو زده است این مثل پیریده، ستوری لگد زن گرانبار به. اگر نیک مردی نماید اساس، نیارد به شب خفتن از دوست کس. نی و نیزه در حلقه کارزار، به قیمت تر از نیشکر 100,000. نه هر کس سزاوار باشد به مال، یکی مال خواهد یکی گوشمال. چو گربه نوازی کبوتر برد، چو فربه کنی گرگ یوسف درد. بنایی که محکم ندارد اساس، بلندش مکن گر کنی زو هراس. چه خوش گفت بهرام صحرا نشین، چو یک رام توسن زدش بر زمین. دیگر اسب از گله باید گرفت، که گر سر کشد باز شاید گرفت. ببندی پسر دجله در آب کاست، که سودی ندارد چو سیلاب خواست. چو گرگی خبیث آمدد در کمند، بکش ورنه دل برکن از گوسفند. از ابلیس هرگز نیاید سجود، نه از بدگهر نیکویی در وجود. بداندیش را جاه و فرصت مده، عدو در چه و دیو در شیشه به. مگو شاید این مار کشتن به چوب، چو سر زیری سنگی تو دارد بکوب. قلم زن که بد کرد با زیر دست، قلم بهتر او را به شمشیر دست. مدبر که قانونی بد می نهد، تو را می برد تا به دوزخ دهد. مگو ملک را این مدبر بس است، مدبر مخوانش مزور کس است. سعید آورد قول سعدی بجای، که ترتیب ملک است و تدبیر و رای. الا تا نپیچی سر از عدل و راه، که مردم زی دستت
نپیچند پا. گریزد رعیت ز بیدادگر، کند نام زشتش به گیتی ثمر. بسی بر نیاید که بنیاد خود، بکند آن که بنهاد بنیاد بر. باب سیوم، در عشق و مستی و شور. شبی یاد دارم که چشمم نخفت، شنیدم که پروانه با شمع گفت که من عاشقم در بسوزم رواست، تو را گریه و سوز باری چراست. بگفت ای هوادار مسکین من، برفت انگبین یار شیرین من. چو شیرینی از من به در می رود، چو فرهادم آتش به سر می رود. همه گفت و هر لحظه سیلابی درد، فرو می دویدش بر رخسار زرد. که ای مدعی عشق کاری تو نیست، که نه صبر داری نه یارایی است. خوشا وقتی شوریدگانی غمش، اگر زخم بینند و گر مرهمش. گدایانی از پادشاهی نفور، به امید اندر گدایی صبور. دمادم شرابی علم درکشند، وگر تلخ بینند دم درکشند. بلای خمار است در عیش مول، سلیحدار خار است با شاخی گل. نه تلخ است صبری که بر یاد اوست، که تلخی شکر باشد از دست دوست. ملامت کشانند مستان یار، سبکتر برد اشتری مست بار. اسیرش نخواهد رهایی ز بند، شکارش نجوید خلاص از کمند. سلاطین عزلت گدایانی حی، منازل شناسانی گم کرده پی. که سربختشان خلق ره کی برند، که چون آبی حیوان به ظلمت درند. چو بیت المقدس درون پرقباب، رها کرده دیواری بیرون خراب. چو پروانه آتش به خود در زنند، نه چون کرمی پله به خود برتنند. دلارام در بر دلارام جوی، لب از تشنگی خشک بر طرفی جوی. نگویم که بر آب قادر نیند، که بر شاطی نیل مستسقیند. تو را عشق همچون خود زاب و گل، رباید همی صبر و آرامی دل. به بیداریش فتنه بر خد و خال، به خواب اندرش پای بندی خیال. به صدقش چنان سر نهی در قدم، که بینی جهان با وجودش عدم. چو در چشم شاهد نیاید زرت، زر و خاک یکسان نماید برت. دیگر با کست در نیاید نفس،
که با او نماند دیگر جایی کس. تو گویی به چشم اندرش منزل است، وگر دیده بر هم نهی در دل است. نه اندیشه از کس که رسوا شوی، نه قوت که یک دم شکیبا شوی. گرت جان بخواهد به لب بر نهی، ورت تیغ بر سر نهد سر نهی. چو عشقی که بنیان آن بر هواست، چنین فتنه انگیز و فرمان رواست. عجب دارم از سالکان طریق، که باشند در بحر معنی غریق. به سودای جانان ز جان مشتغل، به ذکر حبیب از جهان منفعل. به یاد حق از خلق بگریخته، چنان مستی ساقی که می ریخته. نشاید به دارو دوا کردشان، که کس مطلع نیست بر دردشان. الست از ازل همچنانشان به گوش، به فریاد قال و بلا در خروش. گروه عملدار عزلت نشین، قدمهای خاکی دمی آتشین. به یک نعره کوه زجا برکنند، به یک ناله شهری به هم برزنند. چو بادند پنهان و چالاک پوی، چو سنگند خاموش و تسبیح گوی. سحرها بگیریند چندان که آب، فرو شوید از دیدشان کحل خواب. فرس کشته از بس که شب رانده اند، سحرگه خروشان که وامانده اند. شب و روز در بحر سودا و سوز، ندانند ز آشفتگی شب ز روز. چنان فتنه بر حسن صورت نگار، که با حسن صورت ندارند کار. ندادند صاحب دلان دل به پوست، وگر ابلهی داد بی مغز اوست. می صرف وحدت کسی نوش کرد، که دنیا و عقبی فراموش کرد. شنیدم که وقتی گدازاده نظر داشت با پادشاهزاده، همی رفت و می پوخت سودای خام. خیالش فرو برده دندان به کام. ز میدانش خالی نبودی چو میل، همه وقت پهلوی اسبش چو پیل. دلش خون شد و راز در دل بماند، ولی پایش از گریه در گل بماند. رقیبان خبر یافتندش ز درد، دیگر باره گفتندش اینجا مگرد. دمی رفت و یاد آمدش روی دوست، دیگر خیمه زد بر سری کوی دوست. غلامی شکستش سر و دست و پای، که باری نگفتی متی در مپای. دیگر رفت و صبر و قرارش نبود، شکیبایی از روی یارش نبود. مگس وارش از پیش شکر به جور، براندندی و بازگشتی به فور. کسی گفتش ای شوخی دیوانه رنگ، عجب صبر داری تو بر چوب و سنگ.
بگفتین جفا بر من از دستی اوست، نه شرط است نالیدن از دستی دوست. من اینک دمی دوستی میزنم، گر او دوست دارد وگر دشمنم. ز من صبر بی او توقع مدار، که با او هم امکان ندارد قرار. نه نیروی صبرم نه جایی ستیز، نه امکانی بودن نه جایی گریز. مگو زندری بارگه سر بیتاب، وگر سر چو میخم نهد در طناب. نه پروانه جان داده در پای دوست، به از زنده در کنج تاریکی اوست. بگفتر خوری زخم چوگانی او، بگفتا به پایش درفتم چو گوی. بگفتا سرت گر ببرد به تیغ، بگفت این قدر نبود از وی دریغ. مرا خود ز سر نیست چندان خبر، که تاج است بر تارکم یا تبر. مکن با منی ناشکیبا عتیب، که در عشق صورت نبندد شکیب. چو یعقوبم ار دیده گردد سفید، نبرم ز دیدار یوسف امید. یکی را که سرخوش بود با یکی، نیازارد از وی به هر اندکی. رکابش ببوسید روزی جوان، برآشفت و برتافت از وی عنان. بخندید و گفتا عنان بر مپیچ، که سلطان عنان بر نپیچد ز هیچ. مرا با وجودی تو هستی نماند، به یادی توام خودپرستی نماند. گرم جرم بینی مکن عیب من، تویی سر برآورده از جیب من. بدان زهره دستت زدم در رکاب، که خود را نیاوردم اندر حساب. کشیدم قلم بر سری نام خویش، نهادم قدم بر سری کام خویش. مرا خود کشد تیر آن چشم مست، چه حاجت که آری به شمشیر دست. تو آتش بنی در زن و درگذر، که نه خشک در بیش ماند نه تر. شنیدم که بر لحن خنیاگری، به رقص اندر آمد پری پیکری. ز دلهای شوریده پیرامنش، گرفت آتشی شمع در دامنش.
پراکنده خاطر شد و دردناک. یکی گفتش از دوستداران چی باک؟ تو را آتشی دوست دامن بسوخت، مرا خود به یک باره خرمن بسوخت. اگر یاری از خویشتن دم مزن، که شرک است با یار و با خویشتن. چنین دارم از پیری داننده یاد، که شوریده سر به صحرا نهاد. پدر در فراقش نخورد و نخفت، پسر را ملامت بکردند و گفت. از آنگه که یارم کسی خویش خواند، دیگر با کسم آشنایی نماند. به حقش که تا حق جمالم نمود، دیگر هرچی دیدم خیالم نمود. نشد گم که روی از خلایق بتافت، که گم کرده خویش را باز یافت. پراکندگانند زیر فلک، که هم دد توان خواندشان هم ملک. زیادی ملیک چون ملک نارمند، شب و روز چون دد ز مردم رمند. قوی بازوانند و کوتاه دست، خردمند و شیدا و هوشیار و مست. گه آسوده در گوشه خرقه دوز، گه آشفته در مجلس خرقه سوز. نه سودای خودشان نه پروای کس، نه در کنج توحیدشان جای کس. پریشیده عقل و پراکنده هوش، ز قولی نصیحتگر آگنده گوش. به دریا نخواهد شدن بط غریق، سمندر چی داند از آبی حریق. تهی دست مردانی پرحوصله، بیابان نوردانی بی قافله. عزیزانی پوشیده از چشم خلق، نه زناردارانی پوشیده دلق. ندارند چشم از خلایق پسند، که ایشان پسندیده حق بسند. پر از میوه و سایه ور چون رزند، نه چون ما سیه کار و ازرق رزند. به تیغ از غرض بر نگیرند چنگ، که پرهیز و عشق آبگین است و سنگ. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری 13 را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقولov شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.